اسکندر ناچار عقب نشینی کرد، ولی یکی از اسیران محلی که چوپان بود اون رو از کوره راهی هدایت کرد و بالاخره اسکندر وارد تخت جمشید شد. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این بخش دوم داستان اسکندر، پلی میان تاریخ و افسانه است از پادکست داستامینوفن. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. قبل از اینکه قصه رو شروع بکنیم خواهش میکنم از شما که سابسکرایب بکنید ما رو و لایک و کامنت فراموش نشه. در اپیزود قبلی از ماجرای اسکندر گفتیم، پلی میان افسانه و تاریخ، یعنی اسکندر تاریخی و اسکندر داستانی. اسکندر فرزند فیلیپ پادشاه مقدونیه بود و همسرش اولمپیاس بود، همسر فیلیپ. اما بعد از مرگ پدر خیلی زود به تخت سلطنت نشست و علاوه بر سرکوب مخالفان و گرفتن انتقام پدر، سودای تصاحب جهان رو هم کرد و به طمع ثروت ایرانیان و پادشاهی هخامنشی به ایران لشکر کشید و به رویارویی با پادشاه بزرگ هخامنشی یعنی داریوش سوم پرداخت. سپاه ایران با وجود فراوانی بسیار اما بد اقبال بود و هر بار به دلایل مختلفی که بیان کردیم از اسکندر شکست خورد. گفته میشه که حتی خود اسکندر به دست یک دلاور ایرانی مجروح شد، اما در نهایت سربازان اسکندر به دلیل کارآزمودگی بیشتر و بهتر بودن نیزه هاشون پیروز جنگ شدن. داریوش اما گریخت و همسر و فرزندانش اسیر شدن. اسکندر از ایران به سمت ترکیه امروزی هم رفت و شهرهای اونجا و آسیای صغیر رو هم تصاحب کرد. در نهایت اما در نزدیکی اربیل آخرین جنگ بین اسکندر و داریوش رقم خورد و داریوش سوم هخامنشی باز هم مغلوب اسکندر شد و پا به فرار گذاشت. اسکندر به دنبالش تاخت، اما در حوالی کهکیلویه امروز آریوبرزن سردار دلاور ایرانی با اندک سپاهی که براش باقی مونده بود راه اسکندر رو بست و کار رو دشوار کرد. اما اسکندر با کمک یک چوپان محلی از کوههای کهکیلویه هم عبور کرد و بالاخره وارد تخت جمشید شد. سپاهیان اسکندر کشتار بیرحمانه‌ای از مردم شهر کردند و اون چه در خزانه شاهی و شهر بود رو غارت کردند. معروفه که قصر رو به انتقام لشکرکشی خشایارشاه به یونان آتش زدن، اون هم به دست زن بدکاری به نام تاییس که در سفرهای اسکندر اون رو همراهی می کرد
و تأثیر بسیار زیادی روش میگذاشت. بعد از این غارت و قتل عام وحشیانه، اسکندر باز هم تعقیب داریوش رو از سر گرفت و در راهش به اصفهان و ماد گذشت و به ری رسید. در همین زمان یکی از فرماندهان لشکر داریوش که والی باختر یا ترکستان کنونی بود، با بسوس یکی از همراهان داریوش پادشاه ایران رو اسیر کردن و امید داشتن که اگر اسکندر اونها رو تعقیب کرد با تسلیم داریوش مورد ملاطفت قیصر روم قرار بگیرن و در غیر این صورت ممالک رو بین خودشون تقسیم کنن. پس داریوش پادشاه ایرانیان رو به زنجیرهای زرین بستن و در عرابه‌ای ناشناس پوشیده از پوستهای کثیف انداختن و به طرف گرگان به راه افتادن. این خبر به زودی به اسکندر که در همون نزدیکی بود رسید و سراسیمه خودش رو به سپاه بسوس نزدیک کرد. گفته میشه که اگر بسوس جرأت این رو داشت تا بیسته و با سپاه کم و خسته اسکندر بجنگه، پیروزی از آنش می بود، ولی بسوس که حتی از نام اسکندر هم وحشت داشت به داریوش تکلیف کرد که سوار اسب بشه و با اونها فرار کنه. اما داریوش سر باز زد و در نتیجه خائنان چند تیر به طرف داریوش و اسبهای عرابه و پاسبانش انداختن و فرار کردند. در این احوال اسبهای مجروح عرابه بیراننده داریوش رو از راه خارج کردن و در گوشه‌ای متوقف شد. زمان زیادی نگذشت که یکی از سربازان اسکندر صدای ناله خفیف از درون عرابه شنید. به اون نزدیک شد و پوستها رو کنار زد و شخصی رو با لباسهای فاخر و بسته به زنجیرهای طلا درون عرابه دید. داریوش تنها تونست به سرباز بگه: به اسکندر بگو در ازای نیکی هایی که به مادر و زن و فرزندم کرده نسبت بهش حق شناسم. و بعد از اون پادشاه ایران داریوش چشم از جهان فرو بست. اسکندر لحظاتی بعد به داریوش میرسه و به حال زار این پادشاه قصه میخوره و فرمان میده با احترامات شایسته اون رو به خاک بسپارن. بعد از اون اسکندر به دنبال بسوس به گرگان و ولایت بومیان مازندران رفت و این سرزمین ها رو به تصرف در آورد. از اونجا به هرات و بعد سیستان و بلوچستان و شمال افغانستان رسید. در این راه تعداد زیادی از سپاهیان اسکندر از سختی راه و سرما تلف شدند و بالاخره بعد از زحمات زیاد اسکندر به باختر رسید و بعد از گذشتن از جیهون عازم سقط شد. در این منطقه بود که بسوس رو دستگیر و به فرمان اسکندر اعدام کردند. بعد از اون راهش رو ادامه داد و سمرقند و پایتخت سقط رو غارت و ویران کرد و شهری رو هم که کوروش در کنار سیهون ساخته بود با خاک یکسان کرد. ولی در همون جا بود که نبرد سختی با سکاها داشت و تلفات و خسارت سنگین سپاهش منجر به این شد که از ادامه راه صرف نظر کنه. در همون زمان اسکندر به قدری به خودش غره شده بود که خیال میکرد واقعاً فرزند ژوپیتره. پس چاپلوسان رو محترم میداشت و راستگویان رو تنبیه میکرد. از جمله کالیستن، فیلسوف و مورخی که در این سفرها همراه اسکندر بود که به جرم اینکه قبول نداشت اسکندر پسر خداست اعدام شد. در بهار 337 قبل از میلاد اسکندر که تدارک لشکرکشی به هند رو دیده بود، بعد از عبور از تنگی خیبر وارد هند شد و بعد از جنگ‌های بسیار قسمت غربی هند رو هم تصرف کرد و تا پنجاب هم رسید. ولی چون لشکریانش در این سفرها مشقت‌های زیادی رو متحمل شدن، حاضر به ادامه راه نشدن. اسکندر در سفر بازگشت قتل و کشتار عجیبی به راه انداخت.
چندین شهر رو به کلی ویران کرد، عده‌ای کثیری رو کشت و سرانجام به پاسارگاد در تخت جمشید رسید و از اونجا به شوش و همدان و سپس به بابل رفت. ولی در این شهر بیمار شد و در سال 323 قبل از میلاد در 33 سالگی، در حالی که فقط 13 سال پادشاهی کرده بود، درگذشت. برخی میگن علت مرگش مسمومیت بوده. این اما داستانی بود که مورخین یونانی درباره اسکندر گفتن، در حالی که به عقیده بسیاری از دانشمندان قسمت زیادی از این داستانها، مسافرتها و لشکرکشیها افسانه‌ایه که راجع به اسکندر بافته شده. وگرنه چطور ممکنه اسکندر ظرف چند سال با وسایل و امکانات اون زمان و با اون تعداد سپاهی که نوشته شده چنین مسیری رو طی کنه و در هر نقطه هم در جنگی بزرگ شرکت کنه؟ مخصوصاً که در هیچ یک از تواریخ هند هم نشانی یا دلیلی از مسافرت اسکندر به اونجا وجود نداره. با این حال برخی محققین بر این باورن که شاید به اسکندر در برخی منابع هندی به شکل تلویحی یا با نامهای دیگه‌ای اشاره شده باشه، اما نام اسکندر در متون باستانی ایران مثل اوستا وجود نداره، ولی در متون پهلوی نامش اومده و همه جا با صفت گجستک به معنی ملعون همراهه و پیک اهریمن و آسیب دوزخی ایران خوانده شده. اما در اکثر این منابع پهلوی گفته شده که اسکندر ملعون کتاب اوستا رو که بر 12,000 پوست گاو نوشته شده بود سوزانده. بدون تردید در خدای نامک پهلوی هم که بر اساس سیرالملوک و شاهنامه ها بوده از اسکندر بسیار کم و بد نام برده شده. اما حالا با این توضیحاتی که دادم بیایید وارد دنیای فردوسی و اسکندر شاهنامه بشیم. این بود بخش دوم پلی میان افسانه و تاریخ که به اسکندر مقدونی در تاریخ و ادبیات پرداختیم. امیدوارم که لذت برده باشید. یادتون نره که حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید و به دیگران هم ما رو معرفی بکنید تا قصه بعدی قصتون بی قصه.